پروردگارا در این عصر ماه رمضان به این جمع روزدار و به این شکمهای گرسنه و لبهای تشنه رحمت و فضل خود را نازل بفرما. پروردگارا به حق محمد و آل محمد ملت ایران را در همه میدانهای مهم خود پیروز به سر بلند بفرما. پروردگارا امام بزرگوار ما را که روحش و جانش و نفسش در میان ما زنده است روز به روز زنده تر قرار بده. پروردگارا شهدای عزیز این ملت را، جوانان فداکار این ملت را مشمول لطف و فضل خود قرار بده. پروردگارا مسئولان کشور را به خدمت به این ملت بزرگ موفق بگردان. قلب مقدس ولی عصر ارواح نافدا را از ما راضی و خوشنود کن. پروردگارا دعای آن بزرگوار را شامل حال ملت ایران و شامل حال این حقیر بفرما. چشم ما را به جمال آن بزرگوار روشن کن.